سلام عزیزای دل، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه مثل الان من. و یه معرفی کنم خودم، من میثمم، 26 سالمه، اصالتا اهل خرم‌آبادم و حالا چند روزی هستش که اومدم تهران و داشتم دنبال کار میگشتم و واقعا نمیدونستم میخوام وارد چه حوزه‌ای بشم. میدونستم که حالا یه سری تجربیات و بازاریابی و این چیزا داشتم و تو زمینه مکانیکی و این چیزا، ولی خب واسم روشن نبود دقیقاً. ولی گفتم برم حداقل ببینم چه جوریه، به چه شکل هستش، خودم رو تو مسیرش قرار بدم و نتیجه شاید حاصل بشه و واقعا همین جورم شد. من همون روز اولی که اومدم یه خوابگاه گرفتم، حالا یه اتاق 3 نفره بود، 3 تخته بود که جالب اینجا بود که 2 نفرشون هم مثل من لور بودن، حالا قوم لور بودن و یکیشون از یه طایفه خیلی نزدیکمون بود و خیلی عجیب غریب داشت میرفت جلو و خودم تعجب کردم که چرا همچین اتفاقاتی داره میفته. وقتی نشستم باشون صحبت کردم، گفتگو کردیم، یکم با هم دیگه آشنا شدیم، پیشنهاد املاک رو به من داد و گفت حالا تو نسبت به حرف زدن چیزی که ما داریم ازت میبینیم، ما قبلا املاک رو انجام دادیم مالای بازه‌ای و چیزی که تو میبینیم به نظر میتونی انجامش بدی، برو ببین چه جوریه، اشار تا جا بگرد. حقیقتا رفتم و یه سری جاها رو هم گشتم، ولی خب اون افرادی که من میخواستم باشون کار کنم حقیقتا باب دلم نبودن و چیزی نبود که میخواستم. ولی سر یک اشتباه من به یه موقعیت شغلی دست پیدا کردم. اون اشتباه هم چی بود که یه آگهی زده بود، من حالا بدون هماهنگی قبلی رفتم که با اون صاحب املاکیه صحبت کنم ببینم چجوریه شرایطش. حالا وقتی رسیدم به اون لوکیشن طرف، من زنگ زدم بهشون، حالا آدرس رو پیدا نکردم دقیق، زنگ زدم بهشون، گفت که نه من حرفه‌ای میخوام و کسی که سابقه داشته باشه میخوام و یه لحظه ناامید شدم. بعد دوباره گفتم با خدا کریمه، حالا شاید این همه راه اومدم تا اینجا بی حکمت نبوده و به سمت حالا سعادت آباد اومدیم پایین و گفتیم شاید فرصتی پیدا کردیم، مثلا دیدیم ببینیم چه شکلیه و یکم اومدم پایین‌تر. حالا یه نفر داشت با تلفن صحبت میکرد و میگفت مشتریای من حضوری و یه همچین حرفایی داشت میزد و یه لحظه شک کردم، گفتم شاید کارش املاک باشه، بذار ازش بپرسم. منتظر موندم تماسش تموم شد و ازش پرسیدم و گفت آره اتفاقا، و حالا تجربیاتمو بهش گفتم، یه سری سوال جواب کرد، دید که اشتیاق دارم واقعا. حالا بعد منو برد تو دفتر و یه فرم استخدام داد، پر کردیم، یه فرمای استخدامی نشونم داد که طرف اومده بود، به چندین نفر اومده بود ولی خب این نگرفته بود نیرو. نمیدونم خدا چجوری چیده بود که من بیام با این شخص آشنا بشم. و حالا یه سری گفت آموزش‌ها ببین، یه سری پادکست‌ها گوش کن، که گوش کردم و رفتم و خدا رو شکر امروز همون جواب بله رو ازش گرفتم و خدا رو شکر میکنم. گفتم این حسمو با شما هم به اشتراک بذارم. امیدوارم که هر جای زندگیتون هستین تصمیمات درستی بگیرین، سر راهتون افراد درستی قرار بگیرن و موفق باشید.